در حدود 34,000 از اینا یا مثلا کیسای سایوی دارن و یکی که فامیلی بیس پتیشنز دارن، یعنی یکی از اعضای خانوادهشان در امریکا بوده که اینا رو دعوت کرده و یک پاتوی یک رای وجود داره که اینا بتانن یعنی اقامت دائمی در امریکا بگیرن و یا سیتیزن امریکا شون. اما در حدود 36,000 دیگه از اینا هیچ اصلا کدام راهی وجود نداره، دو سال بعد از اینکه امی پارولشان خلاص میشه یا امی جواز اقامتی که فایل بشردوستانشون داده شده بوده، اینا دیگه نمیتونن که در امریکا بمانن. TPS چی میکنه؟ Temporary Protected Status، که برای اینا برای 18 ماه از البته برای کسایی هسته که تا 15/2022 داخل امریکا شدن، برای کسایی نیست که خارج از امریکا هستن. اینا میتونن برای استرس که اینا رو محافظت میکنن موقتا در امریکا اپلای کنن. سه خوبی داره، یکی که در جریان 18 ماهی که اینا در امریکا باقی میمانن دیپورت نمیشن، یعنی اگر کدام مشکل سیکیورتی میایه و ای که اسنادشان تکمیل نمی باشه اینا رو دیپورت نمی کنن. و فایده دومشی است که برای اینا اجازه کاری دادن میشه. البته پارولیا هم اجازه کاری دارن، اما فایده سیومیشی است که میتونن سفر کنن. اینا میتونن داکیومنت های ادوانس پارول بگیرن و بتونن امرای زو خارج از امریکا سفر کنن و پس دوباره برگردن. به خاطر از این که تی پی اس بدست بیارن، اینا باید از قبلا کدام کرایم نداشته باشن که منافع ملی امریکا را در خطر برده. از او خاطر بعض شرایط وجود داره به خاطر بدست آوردن تی پی اس. خوبی تی پی اسی است که ای کلاید نمی کنه یا ای که تکر نمی کنه امرای پروسه های دیگه. مثلا 36,000 افغان که داخل امریکا آمده و هیچ کدام راهی به خاطر از این که بتانن اقامت دائمی امریکا رو بدست بیارن ندارن، اینا باید از برای اسایلم اپلای کنن. بعد از اینکه با اسایلم اپلای میکنن در این وقت میتونن به تی پی اس اپلای کنن و اینا با هم دیگر کلاید نمیکنن، سو اردوش میتونن در این وقت داشته باشن. البته تی پی اس استرس نیستک و یک اجازه ماندن در امریکا به خاطر یک وقت موقت است که 18 ماه برای افغانم. بله خب خانم استنکزای، پروسه بررسی سابقه افغانا به خصوص مهاجرین که آورده شدن در پروسه تخلیه چطور به پیش میره؟ آیا افرادی که در این پروسه ناکام میشن اینا رو دوباره به افغانستان دوام میکنن یا به کشورهای سیمی دوام میکنن؟ آیا این کار شده تا هنوز یا نه؟ به خاطر از این که وقتی که افغانا رو اینا داخل آوردن به داخل امریکا آوردن اصلا بررسی امنیتی صورت نگرفته بود برای بعضی کسا. بررسی ها پسانتر صورت گرفت، فکر میکنم هنوزم ادامه داره. یک تعداد از امو پروسه بررسی ها بیرون شده، نتانستن در حدود 40 نفر پس دوباره از امریکا بیرون شد و یک تعداد شد خود دفتر مهاجرت توقیف گرفتن که اینا را البته در افغانستان نبردن، اما در کشورهای سیومی که امریکا پایگاه های نظامی داره مثلا کوسوو و بعضی کشورهای دیگه اونجا انتقال دادن. این کار شده، اما اینکه در آینده این کار میشه یا نمیشه بعد از تی پی اس فکر میکنم این مربوط به این میشه که کیها به تی پی اس انال درخواستی میتن و کیها میتونن این استرس بدست بیارن. افغانو از پروسه دراز مدت اهدای اقامت موقت بشری مهم انترن پرو شاکیستن و از روند رسیدگی به درخواست های مردم که بسیار وقت میگیره همشان شکایت دارن. شما در این قسمت چی آگاهی دارین؟ آخرین اخبار یا معلوماتی که دارین چی هست؟ البته کسایی هستن که در این قسمت کار میکنن و لابی یا میخواین که یک قانون مجموعی جور شوه که کمک کنه کسایی که در پرول داخل شدن اینا گرین کارت بگیرن، اما تا حال چیزی نیستک و فکر میکنیم یکی از دلایلی که مانع از این میشه همین مسئله امنیتی استک. اما متاسفانه مشکلات زبانی وجود داره، یک تعداد زیاد از اینا مثلا مشکلات مالی دارن، یک تعداد از اینا اصلا به زبان بلد نیستن و بر افغانا کسایی که داخل امریکا در پرول آمدن برشون گفته نشده که اینا یک سال وقت دارن به خاطر از اینکه به پناهندگی سیاسی درخواست بدن.
اگه اینا دمی مدت یک سال با اسایلم اپلای نمیکنن، مدت یک سال مس میکنن که یکی از قوانین اسایلم هست. البته اگه دلایل معجزه داشته باشن بعدا هم میتونن اپلای کنن، اما راهی به خاطر ماندن در امریکا بعد از اینکه پارولشون خلاص میشه برشون وجود نداره. البته باید از بگویم که دفتر مهاجرت امریکا فعلا سرش بسیار بیروبار است، کارایشون بسیار سلو پیش میره، مگم در قسمت افغان ها بسیار زود جواب میتن. اکثریت فامیلی بیس پتیشنز یا درخواستی هایی که بخاطر اقارب میتن سیتیزن و امی کسایی که در امریکا اقامت دائمی دارن بسیار زود پروسس میشه. و کسایی که درخواستی دادن از رای دور، اونا وضعیتشون چطور میشه؟ یعنی واقعا اقامت موقت بشری در هر حال اجراءات خواهد شد یا نه؟ اول دفتر که اینا را پروسس میکرد فقط 5 نفر کارمند داشت. فعلا کسای دیگر یو سی آی است ترین کرده، کسای دیگر است که بالا از اینا کار میکنند، در حدود 100 نفر تا بالا هیومانیتیرین پرول برشون داده شده، اما هنوزم معلوم نیست که سرنوشت از چی میشه. البته باید بگویم که شرایط بسیار مشکل تر ساخت دفتر مهاجرت امریکا. به یک حساب شرایط قسم ساخته که شما یک مکتوب و یک خط مستقیم از طالبا داشته باشین که نشان بده شما تهدیدتان چقدر مستقیم است، که اصلا امکان نداره. اگر طالبا بخواهی کسی را تهدید کنن یا بخواهند که کسی را از بین ببرن، اونا این کار را میکنن. بسیار خنده‌آور است و فکر میکنم یکی از دلایلی که شرایط گرانت هیومانیتیرین پرول امریکا سخت ساخت از خاطر همی بیروبار است که بالای دفتر مهاجرت شد. نظر شما در مورد اجراءات ویزه P1 و P2 چی است؟ برخی افراد میگن که ما با P1 یا P2 اپلای کردیم و دیگه ویزه را نمیتونیم درخواست بدیم. تا به حال نما ویزه اجراءات شده؟ تا بالا کس از طریق P1 و P2 در امریکا داخل نشده. کسایی که قبلا P1 یا P2 داشتن و داخل امریکا شدن که اواکویت شدن و یا که از یک طریق دیگه تانستن بیاین، اونا راستن P1 و P2شون کنسل میشه. به مجرد که شما داخل امریکا میشین و یا داخل یک پروسه مهاجرت دیگه میشین، P1 و P2 تان انوالیدیت میشه. کسایی که P1 و P2 داشتن و فعلا داخل امریکا هستن، هیومانیتیرین پارول دارن، میخوایم برشان بگویم که برن پناهندگی سیاسی درخواست بتن به خاطر از اینکه P1 و P2شان پیش نمیره. به خاطر از اینکه P1 یا P2 پروسس شه، باید است که شخص در کشور سیومی باشه، یا در پاکستان یا در هندوستان و یا یکی از کشورهایی که سفارت امریکا در او فعالیت داره، چرا که سفارت امریکا دیگه در داخل افغانستان فعالیت نداره. و فعلا زیاد روشن نیست که پروسه چی رقم پیش میره، اما نظر به پیش بینی که شده شاید از حدود 1 الی 2 سال در بر بگیره تا که پروسس شوه. و بله این گپ صحیح است که اگه اینا با ویزه از یک طریق دیگه درخواست میدن و ویزه شانه میگیرن، P1 و P2 شان انوالیدیت میشه، دیگه قابل پروسس شدن نمیباشن. تشکر. فقط به عنوان سوال آخر، نقش کمیته نجات بین‌المللی IRC و اداره امور پناهجویان ملل متحده برای ادامه روند مهاجرت افغان‌ها به آمریکا چطور ارزیابی می‌کنند؟ اونا هم بر افغان‌ها کمک کردند که بتونن به آمریکا مهاجرت کنند؟ ما از فعالیت‌های IRC زیاد معلومات ندارم که در بیرون از افغانستان، یعنی در بیرون از امریکا چی کار کردن، اما در داخل امریکا میفهمم که اینا کمک‌های حقوقی میکنن برای پروبونو وکیلارا، اینا کمک میکنن که افغانایی که داخل امریکا هستن و پارولی استاتس داره برای اینا کمک شود تا که بتانن باقی بمانند در امریکا بعد از اینکه 2 سالشان تکمیل میشه.